درود دوستان، خوش اومدید به کانال نوالیسم مدرن که درش به تشریح دانش و معرفت جادوگران و بینندگان شمن مکزیک بر اساس آموزه های دون خوان ماتوس و دون کارلوس کاستانرا میپردازیم. تو این ویدیو بنا داریم که در مورد مفهوم نقطه تجمع یا پیوندگاه در نوالیسم صحبت بکنیم، یه سری ویژگی‌هاش رو بگیم، خواصش رو لیست بکنیم و اینکه چه نقشی رو در کالبد انرژی ما در واقع ایفا میکنه. ببینید بچه‌ها، مطابق با مطالبی که ما تو جلسات نخستینمون از مفهوم کالبد انرژی و پیوندگاهی حالا اشاراتی کردیم، میدونید که پیوندگاه یا نقطه تجمع یک نقطه متراکم درخشان و نورانی هستش که جایگاه عادیش پشت شانه راست ما و پیله تخم مرغی ماست که از دید یک بیننده انرژی در این نقطه تراوشات بیرونی آقا با تراوشات درونی همسو و همگرا میشه. این نقطه رو با توجه به اینکه گفتم ادراک درش انباشته میشه بهش بگیم نقطه تجمع. نقطه تجمع تو انگلیسی هم بهش میگن assemblage point. هم نقطه تجمع ترجمه مناسبیه، هم پیوندگاه. الان بهتون میگم نقطه تجمع از این جهت مناسبه چون اسمش روشه دیگه، ادراک در این نقطه جمع میشه، انباشته میشه. پیوندگاه هم بدین معنا که به نوعی پیوند دهنده فیوزات درونی و بیرونی پیله هست دیگه. یعنی این تراوشات اوقا بر اساس فشاری که بر پیله انرژی ما وارد میکنه میخواد ما رو وادار به درک و مشاهده یک جهان بکنه دیگه. بدیم ترتیبه که ما میتونیم از واژه پیوندگاه هم استفاده کنیم چون مناسب دیگه، relevant هستش اصطلاحاً. بنابراین هر کدوم که شما دوست دارید میتونید استفاده کنید، ما هم هر دو تا ترجمه رو به کار میگیریم. خیلی خب بچه‌ها دقت کنید، ما گفتیم که از دید یک بیننده انرژی این کالبد انرژی یک ساختاری داره، از پرتوهای انرژی تشکیل شده، کارآمد یک درون و برونی داره. وقتی میگیم درون و برون یعنی این کالبد انرژی در یک دریایی از فیوزات سیال دیگه جاریه. در واقع بیرونش رو میگیم فیوزاتی که در بیرونش هستن، درونش هم میگیم فیوزاتی که در درونش هستن. بر اساس فشاری که فیوزات عقاب به این ساختار انرژی وارد میکنه یک سری تراوشات درونی انتخاب میشه و با تراوشات بیرونی در نقطه‌ای به نام پیوندگاه همسو میشه و همگرا میشه در این نقطه. چرا این اتفاق میفته؟ ظاهرا گفتن این قضیه به خاطر نیروی قصدی که ما رو وادار میکنه تا یک لایه از کیهان رو درک و مشاهده کنیم. اما ظاهرا برای اینکه بیان سازوکار این ادراک رو یه جوری حلاجی کنن، بفهمونن که چرا چنین اتفاق میفته، اومدن از مفهومی به نام دقت بحث کردن و اشاره کردن. طبق دانش بینندگان کهن نیروی قصد وقتی که بر اساس فشار فیوزات عقاب میخواد ما رو راهنمایی کنه به یک ادراکی از کیهان، یک مفهومی به نام دقت رو پدید میاره، یک ابزاری به نام دقت رو خلق میکنه که بخشی از این آگاهی کیهانی رو به دام بندازه و بتونه محدودش کنه به نوعی تا ما بتونیم درک و مشاهدهش کنیم. یعنی چی بچه‌ها؟ یعنی اینکه وقتی ما پیوندگاهمون در موضعی فیکس میشه و ما بر اساس موضعی که پیوندگاه اتخاذ میکنه به یک سطحی از ادراک از کیهان نائل میشیم، فقط دسته خاصی از فیوزات درونی سلکت میشه، انتخاب میشه و با فیوزات بیرونی همسو میشه که ما رو به اون ادراک برسونه. به طور تلویحی داره میگه بچه‌ها مابقی فیوزات درونی فیلتر میشن. این به خاطر کاری هستش که اون دقت در واقع انجام داده و ظاهرا میگن این خاصیت ذاتی دقت هستش که نیروی قصد به ما تحمیل کرده تا ما همیشه این ادراک کیهانی رو تقریب بزنیم، همیشه تقریب بزنیم. این اول تقریب زدن رو مدن در قالب یک فرایندی به نام فرایند سرشیرگیری تشریح کردن. سرشیرگیری یا اسکیمینگ بدین معنا که کاری که پیوندگاه در واقع برای ما انجام میده تا ما رو به درکی از کیهان راهنمون کنه اینه که
شما تصور بکنید این کیهان فیوزات یک دریای شیرمانندیه. درست؟ ما موجوداتی هستیم، موجودات نورانی که در این دریای شیرمانند سیال و شناوریم دیگه. از همه طرف به ما فشار وارد میکنه تا ما به یک درکی برسیم. کاری که انجام میده اینه که میاد ما رو وادار میکنه بر اساس همون نیروی قصد که یک لایه‌ای از این شیر رو در واقع سرشیرگیری بکنیم، یعنی دسته خاصی از فیوزات عقاب رو انتخاب بکنیم که در درون ماست و با فیوزات بیرونی همسو بکنیم تا بتونیم به یک درک منسجمی از کیهان برسیم. این می شود همون چیزی که دون خوان ازش به شکل استعاری تحت عنوان پیاز یاد میکنه. میگه جهان مانند لایه های پیاز است. بر اساس این عمل سرشیرگیری ما فقط یک لایه از این پیاز رو همیشه داریم درک و مشاهده میکنه. عمل سرشیرگیری خیلی سوال میپرسن. در واقع همون میشه عمل تفسیری که باعث میشه ما بر اساس اون فقط یه دسته خاصی از فیوزات درونی رو همسو کنیم با تراوشات بیرونی. ما بقیه فیوزات چی میشن بچه‌ها؟ فیلتر میشن. هر وقت پیوندگاهت جابجاشه و سرشیرگیری هی تجدید بشه، واضحه که ادراک هم تغییر میکنه و ما وارد یک لایه دیگری از پیاز میشیم. اینجا یه نکته ای هست. ممکنه کسی سوال بپرسی خب یه سری از فیوزات فیلتر میشن، آیا حالتی از آگاهی هم وجود داره که همه فیوزات سرشیرگیری بشن؟ بگیم بله. تو جلسات قبل به طور گذرا خدمتتون عرض کردیم که آتش درون در واقع یک چنین ادراکی، وقتی که پیل ما تراشی میشه فیوزات درونی و بیرونی در یک لحظه از زمان تماما همسو میشن و به ادراک همه چیز دست پیدا میکنه. چون حالا پیله انرژی دیگه وجود نداره، نمیتونیم بگیم ادراک همه چیز، بگیم ادراک هیچ چیز. و چون همه با هم همسو میشن میگیم ادراک همه چیز. یعنی یک پارادوکسیکالی اینجا شکل میگیره که به لحاظ تفسیری واقعا ناشناختنیه، همونطور که قبلا هم اشاره کردیم. بنابراین این دقت یک ابزاری هستش که روح یا قصد یا ماوال برای ما خلق کرده که ما بتونیم همیشه یک محدودیتی در این آگاهی کیهانی اعمال بکنیم، وگرنه متلاشی میشیم. دقیقاً بار تحمل این ادراک کیهانی اونقدر ستهم و سهمگین هستش که میتونه خیلی راحت منجر به پارگی پیله بشه. همون اتفاقی که در مقوله دیدن میفته دیگه، حالا بهش خواهم رسید. بنابراین فقط داخل پرانتز خواستم خدمتتون عرض کنم که آیا امکانش هست همه فیوزات فعال بشه؟ بله. چیزی که تحت عنوان آتش درون ازش یاد میشه. همه تراوشات درونی و برونی کیهان به یک باره درک و مشاهده میشه و دیگه درون و برون دیگه معنا نداره، چون پیله متلاشی میشه و ادراک هیچ چیز و همه چیز مترتب میشه. خب بچه‌ها تا اینجا که زحمت کشیدید ما رو تحمل کردید، یه لطفی هم بکنید کانال نومانیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. اگر از این دست ویدیوها خوشتون بیاد لایک و بکوبید پای این ویدیو که با اقتدارتون جون بگیره. ضمن سوالاتتون رو میتونید کامنت کنید و ویدیو هم واسه دوستاتون شیر بکنید. ممنون. خب تا اینجا با توجه به مطالبی که ما گفتیم، نیروی همسویی که از طریق فشار فیوزات عقاب ما رو به درک و تجربه یک لایه از کیهان راهنمون میکنه، این باعث میشه پیوندگاه در یک نقطه فیکس بشه. یعنی چی؟ یعنی این چیزی که الان باعث میشه شما در دقت اول این جهان فیزیکی رو ببینید هیچ دلیلی نداره غیر از اینکه پیوندگاه شما در نقطه فیکس شده، در یک جای ثابت، همون نقطه‌ای که در بغل دستی شما فیکس شده. دقت میکنه و از دوران کودکی این رو به ما یاد میدن که ما به این شکل این تونال رو بسازیم. حالا باز اشاره کردم و عمیق‌تر متمرکز خواهم شد در آینده. حالا اگر پیوندگاه جا به جاشه، اگر موضع خودش رو تغییر بده، چه اتفاقی میفته؟ واضحه که دسته جدیدی از فیوزات درونی رو سلکت میکنه دیگه. یک دسته جدیدی از فیوزات درونی انتخاب میشه و با فیوزات بیرونی همسو میشه. این قضیه یعنی چی؟ یعنی همون سرشیرگیری تجدید میشه. یعنی ما یک سرشیر جدیدی از این شیر کیهانی رو در واقع تفسیر خواهیم کرد.
که این نهایتاً ما رو به درک جدیدی از کیهان میرسونه. خودمونیش بخوام بگم، از یک لایه پیاز میریم به یک لایه دیگر پیاز. مشاهدات ما از کیهان تغییر میکنه و ما صورت جدیدی ازش رو در قالب یک جهان درک خواهیم کرد. بنابراین هر دوتاش درسته، اینکه بگیم جابجایی پیوندگاه باعث میشه ادراک تغییر کنه یا اینکه همسویی دسته جدید فیوزات، هر دو درسته. این دوتا همزمان اتفاق میفته و بر اساس اون ابزار دقت ما دائما داریم همچین کاری میکنیم. در هر محیطی ادراک متناظر با همون محیط رو داریم و البته به شما خواهم گفت که اون منی که در محیط جدید قرار میگیره هم یک من جدیده. اما برای پیش بردن بحث من نیاز دارم با این اطلاعات یک اشاره به دقت اول و دوم و سوم هم داشته باشم. این فرآیند سرشیرگیری که ما انجام میدیم یک پروسه خیلی عجیب غریبی هستش که از همون لحظه اولی که متولد میشیم در این جهان تونال به ما آموزش میدن. حالا چه در حضور سایر کالبدهای انرژی چه در غیابشون، به طور خودکار بدن ما یاد میگیره که این رو انجام بده. بچه‌ها پیوندگاه به هیچ وجه مفهوم فیزیکی نیست، ربطی به کالبد فیزیکی نداره، بلکه این کالبد فیزیکی یک قالبی هستش که بر اساس فرآیند سرشیرگیری در دقت اول ما به وجود اومده. پیوندگاه رو بینندگان ازش بحث میکنن به عنوان یک نقطه نورانی که روی سطح پیله قرار داره. جادوگران عهد عتیق برای اولین بار دیدن که انسان‌ها در حالت آگاهی روزمره وقتی که بیدار هستند پیوندگاهشون در نقطه ثابته. به این خاطره که به یک درک مشترکی از کیهان رسیدیم که بهش میگن جهان فیزیکی. اون جایگاه عادیش همین جایی هستش که بهتون گفتم، پشت تیغه شانه راست بر سطح پیله. وقتی که پیوندگاه در این نقطه در جایگاه عادی و همیشگی خودش قرار گرفته، انسان از طریق دقت اول به کیهان مینگره و دقت اول بدین معناست که سرشیرگیری‌های نظیر دقت اول اتفاق میفته. این باعث میشه که یک جهان فیزیکی از اشیاء ملموس و مادی رو درک و مشاهده میکنه با یک بدن فیزیکی و مادی که ما این بدن معمولیمون مینامیم دیگه، درسته؟ اما جادوگران از دقت دیگری بحث کردند که در رویاهای شبانه ما فعال میشه، یعنی حالتی از ادراک و آگاهی که ما میتونیم به توسطش در جهانهای رویا دست به عمل بزنیم. یعنی چی بچه‌ها؟ یعنی وقتی که ما میخوابیم پیوندگاه ما وارد حوزه دقت دوم میشه و بر اساس این جابجایی که اتفاق میفته سرشیرگیری‌های جدیدی رخ میده. این سرشیرگیری‌های جدید باعث میشه ما جهان‌های جدیدی رو درک و مشاهده میکنیم، جهان‌هایی که از قوانین فیزیکی دیگه پیروی نمیکنن. و میدونین دیگه بینندگان دیدن که در حالت خواب پیوندگاه ما خیلی سیاله. همین دلیل اینه که از جهان‌های مختلف پرت میشیم به جهان‌های دیگه تو حالت رویا. به خاطر اینه که پیوندگاه اصلا خیلی لغزه، سر میخوره در دقت دوم. بینندگان دیدن که دسته جدیدی از فیوزات در حالت رویاهای شبانه ما سرشیرگیری میشه و دقتی رو تولید میکنه که گفتن ما ناگزیر هستیم اسمی واسه دقت لحاظ کنیم. اسمشو گذاشتن دقت دوم یا تمرکز ثانوی. غیر از اون حالتی از آگاهی باز وجود داره که درش فرآیند سرشیرگیری به نوعی میتونیم بگیم متوقف میشه. اتفاقی که میفته چیه؟ شما دیگه سطح انرژیت به حدی ارتقا پیدا میکنه اگر بتونی به انسجام برسی در اون حالت آگاهی، سرشیرگیری متوقف بشه و تفسیر کاملا خاموش بشه، انرژی کیهان رو به طور مستقیم و بلافاصله درک و مشاهده میکنیم. چنین حالتی از آگاهی رو بهش گفتن دقت سوم و درش شما میتونید تراوشات عقاب رو همونطور که در کیهان جاری هستند ببینید و انرژی خیلی قابل ملاحظه ای هم میخواد. جادوگران به این نوع درک گفتن دیدن.
بنابراین وقتی که ما میگیم دقت دیدن، مراد ما همون دقت سوم. اما شما توی کتاب‌های کارلوس کاستاندا می‌بینید که از دقت سوم بیشتر به عنوان یک مرحله از حیات یاد کرده. از این واژه جایی استفاده کرده، به خصوص در کلام‌های دون خوان، که خواسته به عنوان یک مرحله از کمال آگاهی شخصی ازش یاد کنه. ما هر دوتا رو ممکنه به کار ببریم، چون فرق نمی‌کنه. دیدن به این واسطه امری مهلکه، تأکید میکنم، امری خطرناک و مهلکه که پیله ما موضعاً باز میشه. پیوندگاه ما به سمت چپ پیله یا به سوی جایگاه معرفت خاموش حرکت میکنه و انرژی قابل ملاحظه‌ای رو آزاد میکنه. جایی که شما بارها دیدید دون خوان ابراز ناتوانی هم کرده از دیدن بیش از حد، میگفتش که مثلا من دیگه بیش از این انرژی ندارم که ببینم. محدودیت دارن دیگه، حتی او که ناباله محدودیت داره. حالا چی برسه به ماها؟ همونطور که توی کتاب خوانندگان بیکرانگی که ما هم ترجمه کردیم و میتونید بخونید و بهش اشاره کرد، واسه همین هم هستش که اونها دیدن از طریق همزاد رو ترجیح میدن تا اینکه بیان با بدن فیزیکی ببینند. حالا چی میخوان اعماق ناشناخته رو بخوان کاوش کنن یا بخوان انرژی یک پدیده ساده رو مثلا ببینن. بنابراین تا اینجا 3 لایه از مفهوم دقت رو براتون دسته‌بندی کردیم. دقت اول متناظر با همین جهان روزمره است، یعنی دقتی که ما به توسطش این جهان فیزیکی رو درک و مشاهده میکنیم. دقت دوم در واقع ابزاری که به توسطش میتونیم در حالت خوابیدن کالبد فیزیکی هم به ادراک و مشاهده کیهان بپردازیم. و دقت سوم که گفتم کلا با کالبد انرژی این دقت قابل فعال شدن هستش و درش میتونیم اون دریای فیوزات رو ادراک و مشاهده کنیم. فرآیند سرشیرگیری متوقف میشه و شما میخواید خود اون دریای شیر کیهانی رو مورد ملاحظه قرار بدید که البته گفتم انرژی زیادی هم میخواد. این 3 مفهوم دقت در دوره مدرن و عصر آکواریوس دقت‌های دیگری پدید خواهند آمد بر اساس قدرت علم و تکنولوژی و انرژی الکتریسیته که ما در جلسه مجزایی بهش خواهیم پرداخت تحت عنوان دقت‌های منفی، که میشه معبری برای انتقال آگاهی. یعنی همین کاری که الان ما داریم میکنیم. کلاس ما در یک دقت منفی برگزار شده. من هیچ کدوم از کالبدهای فیزیکی شما رو ندیدم و نمیشناسم، ولی عصر مدرن بر اساس قدرت تکنولوژی این امکان رو برامون فراهم کرده که از طریق یک دقت منفی بتونیم آگاهیمون رو به هم اتصال بدیم. از تا اینجا بچه‌ها جهان مثل لایه‌های پیازه که بر اساس فرایند سرشیرگیری که خدمتتون عرض کردم ما همواره داریم پیوندگاهمون رو در یک جایی یک لایه فیکس میکنیم تا یکی از این جهان‌های نامتناهی رو درک و مشاهده کنیم. این قضیه ثبات پیوندگاه کنارش یک مفهوم جابجایی پیوندگاه یا حرکت دادن پیوندگاه هم مطرح میشه دیگه. این مقوله‌ای هستش که ما تو ویدیوهای بعدی بهش خواهیم پرداخت. با ما همراه باشید. ضمناً بچه‌ها حتما ویدیوهای مرتبط رو هم تماشا کنید تا مطالب نوبالیسم مدرن خوب واسه‌تون جا بیفته. در پایان اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستید لطفاً کانال نوبالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک میکنید تا این دانش در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتون هم نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو واسمون کامنت کنید تا هر چه زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید. همچنین برای کسب اطلاعات بیشتر پیرامون معرفت نوبالیسم مدرن، آثار، کتب و دوره‌های آموزشی مربوطه میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی که لینکشون تو بخش توضیحات همین ویدیو قرار داره دنبال بفرمایید. به امید دیداری دوباره، باشد که در مسیر هوش پایدار بمونید.